سلام، وقت بخیر. با یکی از برنامه‌های چینل تکنیک ها خوش آمدید. در این ویدیو برای شما ساخت اینطور عکس ها را آموزش می‌دهم. اگر تا به حال چینل تکنیک ها را سبسکرایب نکردید، پس برای برنامه‌های بیشتر ما حتما سبسکرایب کنید. اگر می‌خواهید از ما حمایت کنید، فقط کافی است این ویدیو را لایک کنید. خوب عزیزان، این عکس هایی که شما نگاه کردید، این عکس ها را از طریق یک اپلیکیشن من درست کردم. این همان اپلیکیشن است. لینک دانلود این اپلیکیشن در دسکریپشن ویدیو است، اما منتظر باشید طریقه دانلود این اپلیکیشن را برای شما آموزش میدهم. و حالا این اپلیکیشن را باز میکنیم و طریقه ساخت این طور عکس ها را برای شما آموزش میدهم. فتوشاپ را باز میکنم. این صفحه فتوشاپ است. از این قسمت شما میتونید هر رقم عکس که بخواهید میتوانید طراحی کنید. ببینید این قسمت چندین بخش دارد. یعنی این فتوشاپ ویژگی های زیادی دارد. خب اول سر این بخش کلیک میکنم. این بخش را امتحان میکنیم. یک عکس را این قسمت باز میکنم. خب همین عکس را باز میکنم که شما در تصویر کوچک دیدید. از این قسمت شما این حلقه ها را دور خود بیاندازید. ببینید دوستا، هر رقم حلقه که میخواهید میتوانید این قسمت پیدا کنید. خب من این را امتحان میکنم. اینجا حلقه های زیادی دارد و میتونید این را تنظیم کنید. ببینید با دو انگشت خود میتونید این را کوچک و یا هم بزرگ کنید. خب این را من انتخاب میکنم. بله، میتونید با کلیک کردن این قسمت میتونید پس زمینه عکس خود را تغییر بدهید. ببینید دوستان، اینجا پس زمینه های زیادی دارد و شما میتونید پس زمینه، اگر میخواهید کدام تصویر دیگر رو در پس زمینه خود بگذارید، این قسمت عکس گالری است، میتوانید پس زمینه خود را با یک عکس دیگر انتخاب کنید. ببینید دوستا، خب من این را انتخاب میکنم. بله، میتونید کوچک و یا هم بزرگ هم بکنید. ببینید دوستا، با همین راحتی میتونید این را در موبایل خود سیو کنید. خب دوباره این فتوشاپ را باز میکنم. این قسمت کلیک میکنم. حالا این بخش را امتحان میکنیم که چی کاره میکند. ببینید دوستا که این عکس خود را میآورم. اینجا هم بتونید پس زمینه عکس خود را تغییر بدهید. ببینید دوستا، مثلا این بسیاری افراد هستند که از این طور افکارها به خاطر لوگو ساختن استفاده میکنند. شما میتونید عکس خود را لوگو این قسمت تنظیم کنید. ببینید دوستا، این حلقه را میتوانید کوچک و یا هم بزرگ کنید. این قسمت نگاه کنید که این قسمت سر شما را نمیگیرد، اما این قسمت شما میتوانید که با یک رنگ تنظیم کنید. اینجا هم شکل های زیادی داره که شما میتوانید انتخاب کنید. خب من یک لوگوی کانال ضرورت دارم. این عکس خود را لوگو درست میکنم. بله، این را هم سیو میکنم. دوباره این فتوشاپ را باز میکنم و حالا سر این بخش کلیک میکنم که اینجا چی کاری را میکند. یک عکس دیگر در این فتوشاپ باز میکنم. این عکس خود را می آورم. اینجا هم دوستا پس زمینه را حذف میکنم. میتونید اینطور افکار در عکس خود اضافه کنید. ببینید دوستا، این را هم سیو میکنم. این فتوشاپ بسیاری ویژگی ها دارد.
مثلا میتونید چندین تا عکس را با هم یک جا کنید. در این قسمت مثلا کلیک میکنید و میتونید چندین تا عکس را روبروی همدیگر قرار بدهید. خب این قسمت کلیک میکنم، ببینید که این عکس را می آورم. ببینید دوستا، میتونید در عکس خود متن اضافه کنید. هر رقم چیز بخواید میتونید. اینجا هم افکت‌های زیادی داره که میتونید بر روی عکس خود شما اضافه کنید. ببینید ویژگی ها خیلی زیاد دارد. خب عزیزان، این فتوشاپ بهترین ویژگی ها را داره و حالا میرم طریقه دانلود این اپلیکیشن را برای شما آموزش میدهم. شما که همین ویدیو را تماشا دارید، دسکریپشن ویدیو را باز کنید. ببینید دوستا، این قسمت گفتم لینک دانلود برنامه. خوب سر لینک دانلود برنامه کلیک میکنم. شما را به سایت هدایت میکنه. این صفحه را پایین بیاورید. ببینید دوستا، این قسمت گفتم دانلود. سر دانلود کلیک کنید و این فتوشاپ را در روی موبایل خود نصب کنید. تا برنامه بعدی که من علیشا عباسی در خدمت شما قرار میگیرم، شما را به علای بی نیاز مسپارم. خدا نگهدارتان.